امروز میخوایم بریم سراغ ایده های اصلی یک کتاب فوق‌العاده ترند سال به اسم اسرار ذهن میلیونر یا همون The Secrets of Millionaire Mind. قراره با هم ببینیم راز اصلی ذهن آدمای پولدار چیه و چطور میتونیم ما هم طرز فکر مالیمون رو متحول کنیم. من لیلا اسپیو هستم و چند تا کتاب صوتی به انگلیسی و فارسی در مورد این کتاب گوش کردم و یه مصاحبه شنیدنی هم از اکر تو یوتیوب دیدم و این اپیزود خلاصی از همه این منابع که به طور خلاصه براتون روایت میکنم. این پادکست برای شماهاییه که خیلی دوست دارید زندگی مالیتون رو تغییر بدین ولی نمیدونید از کجا شروع کنید. پس از این به بعد با من در کانال رئیس موفقیت همراه باشید تا کتاب‌هایی که ترند سال هستن و براتون هر هفته به طور خلاصه و به زبان ساده تعریف کنم. خب بیام با یه سوال شروع کنیم که راستش فکر کنم هممون یه جای از خودمون پرسیدیم. واقعا چی باعث میشه یه عده اینقدر ثروتمند بشن و بقیه نه؟ اولین چیزایی که به ذهنمون میرسه معمولاً چیه؟ تحصیلات؟ شاید شانس یا پارتی بازی؟ ولی نویسنده این کتاب اکر میگه نه، جواب اصلی هیچ کدوم از اینا نیست. یه جای دیگه است. اون راست چیه؟ ذهنیت. همه چیز به ذهنیت برمیگرده. به گفته اکر موفقیت مالی یه بازی کاملا درونیه، نه بیرونی. حالا جالبه بدونی که خود اکر این رو به آسونی کشف نکرد. داستان زندگی خودش پر از شکست‌های پشت سر هم بوده. خودش تعریف میکنه که همیشه حس میکرده کلی پتانسیل داره ولی خب در عمل هیچ نتیجه‌ای نمیگرفته. هر کاری رو شروع میکرده یکی پس از دیگری با سر میخورده زمین و آخرش هم کاملا ورشکست شده بود. نقطه عطف ماجرا یه نصیحت از طرف دوست ثروتمند پدرش بود. یه جمله خیلی ساده که زندگیش رو زیر و رو کرد. بهش گفت ببین اگه اوضاع اونجوری که میخوای پیش نمیره دلیلش اینه که یه چیزایی هست که تو نمیدونی. همین یه جمله کافی بود. اینجا بود که انگار یه لامپ تو سر اکر روشن شد. فهمید که مسئله این نیست که آدم‌های ثروتمند کارهای متفاوتی میکنن. اونها جور دیگه‌ای فکر میکنن. کل بازی سر طرز فکره و همین کشف اساس نظریه اصلی کتابش شد. چیزی که بهش میگه طرح اولیه پول. حالا این طرح اولیه پول یعنی چی؟ دقیقاً خیلی ساده است. فکر کنید یه برنامه کامپیوتری تو ناخودآگاه ما در مورد پول نصبه. یه سری باور و نگرش که از بچگی تو ذهن ما هک شده و امروز چه بخوایم چه نخوایم داره سرنوشت مالی ما رو کنترل میکنه. میگه این برنامه از 3 راه اصلی تو وجود ما شکل میگیره. اول چیزایی که در مورد پول شنیدیم، مثلا پول چرک کف دسته. دوم چیزایی که دیدیم، یعنی رفتارهای مالی پدر و مادرمون رو الگو برداری کردیم. و سوم تجربه های خاصی که خودمون با پول داشتیم. نکته جالب اینه که ما خیلی از این عادتهای مالی رو کورکورانه تقلید میکنیم. اکر میگه شما میتونید این برنامه رو بازنویسی کنید. کتاب به 3 مرحله اشاره میکنه. اولی آگاهی. آره، یعنی فقط بفهمه که این باورها وجود دارن. مثلا بنویسی که تو بچگی در مورد پول چه شنیدیم. دوم شناخت. یعنی بفهمه که این باورها از بیرون بهت تحمیل شدن، مال خودت نیستن. و سوم تفکیک. یعنی آگاهانه اعلام کنی این باور مال من نیست و من انتخاب میکنم که اونا رو کنار بذارم و یه باور جدید رو جایگزین کنم. مثل پاک کردن یه نرم افزار قدیمی و نصب یه نرم افزار جدید. پس وقتی نرم افزار قدیمی رو پاک کردیم باید یه سری اپلیکیشن جدید نصب کنیم. اکر یه داستان خیلی بامزه تو کتاب تعریف میکنه که دقیقاً همین الگو برداری رو نشون میده. یه خانمی همیشه قبل از پختن ژامبون 2 سرش رو میبریده. ازش میپرسن چرا این کارو میکنی؟ میگه چون مامانم این کارو میکرد. میرن از مادرش میپرسن. آخر سر میرسن به مادر بزرگه و اون میگه خب برای اینکه اون موقع ها مایتابم کوچیک بود، ژامبون توش جا نمیشد. یعنی در اصل دلیل خاصی وجود نداشت. تنها تقلید پشت تقلید بود.
خب حالا که فهمیدیم همچین برنامه‌ای وجود داره، سوال اصلی اینه چطور عوضش کنیم. کتاب 17 تا پرونده ثروت معرفی میکنه که در واقع همون تفاوت‌های فکری بین آدمای ثروتمند و فقراست. این همون چیزیه که اکر بهش میگه پرونده‌های ثروت. میگه ذهن ما مثل یه بایگانیه و ما باید پرونده‌های قدیمی و به درد نخور رو با پرونده‌های جدید و کارآمد عوض کنیم. 17 تا پرونده. بله، 17 تا تفاوت کلی بین طرز فکر افراد ثروتمند و افراد فقیر. بیاد چند تا از مهمترینا رو باز کنیم. مثلا پرونده شماره 1. آدمای ثروتمند باور دارن من زندگی خودم رو میسازم، ولی آدمای فقیر باور دارن زندگی برای من اتفاق میفته. یعنی به جای اینکه کاپیتان زندگیشون باشن، مثل یک مسافر تو صندلی عقب نشستن. این ذهنیت مسافر بودن یا قربانی بودن نشانه‌های مشخصی هم داره: سرزنش کردن، توجیه کردن و از همه بدتر شکایت کردن. ببین اکر بین مشاهده وضعیت منفی و تمرکز کردن روی اون تفاوت قائل میشه. شکایت کردن یعنی غرق شدن و تمرکز کردن روی جنبه منفی اونه. هر چیزی که روش تمرکز کنی گسترش پیدا میکنه. پس وقتی دائما از بیپولی شکایت میکنی، در واقع داری روی بیپولی تمرکز میکنی و ناخودآگاه شرایط بیشتری برای بیپولی رو به زندگی جذب میکنی. بریم سراغ پرونده شماره 4. آدمای ثروتمند بزرگ فکر میکنن و آدمای فقیر کوچک. بزرگ فکر کردن یعنی ریسک بزرگتر، یعنی احتمال شکست بزرگتر. بله، ترس از شکست دقیقاً ریشه تو همین پرونده ذهنی داره. یکی دیگه از مهمترین تمایزهایی که اکر تو مصاحبهش بهش اشاره میکنه، تمایز بین ثروتمند بودن و آزادی مالیه. در اصل این دوتا یکی نیستن. ثروتمند بودن یعنی همون داشتن ارزش خالص دارایی بالا، ولی آزادی مالی تعریفش متفاوته. آزادی مالی یعنی درآمد غیر فعال یا پسیو اینکام. درآمد شما باید به اندازه‌ای باشه که هزینه‌های سبک زندگی دلخواهتون رو پوشش بده. یعنی بدون اینکه مجبور باشی هر روز کار کنی، پول به حسابت بیاد و اون پول برای زندگی که دوست داری کافی باشه. اهمیت این تمایز در چیه؟ چرا اینقدر مهمه که این دوتا رو از هم جدا کنیم؟ آزادی مالی یک هدف بسیار دستیافتنی و ملموستر از میلیونر شدنه. شعار اکر اینه: اول آزادی بعد ثروت. او ادعا میکنه که میتونه در عرض 2 تا 3 سال به افراد کمک کنه به آزادی مالی برسن، در حالی که ثروتمند شدن ممکنه یه عمر طول بکشه. این نگرش هدف رو از یک کوه ترسناک به یه تپه قابل فتح تبدیل میکنه. پس هدف ملموستر میشه. شاید برای رسیدن به سبک زندگی دلخواهت سال 2 میلیارد تومان درآمد کافی باشه. در حقیقت رسیدن به این هدف خیلی ساده تر از رسیدن به 100 میلیارد تومان ثروته. البته اون تو مصاحبهش تاکید میکنه که درآمد غیر فعال به معنی بیکار نشستن و پول پارو کردن نیست. اصلاً این یه تصور اشتباهه. میگه خودش روزی 1 تا 3 ساعت وقت میذاره برای مدیریت سرمایه گذاریاش. پس هر سیستمی به نگهداری نیاز داره. وقتی از درآمد غیر فعال حرف میزنه یا همون پسیو اینکام، منظورش فقط سود سهام نیست. میتونه درآمد از اجاره ملک باشه، فروش یک کتاب یا دوره آنلاین یا یک کسب و کار سیستماتیک. یعنی یه بار کاری رو انجام میدی و اون سیستم بارها و بارها برات درآمد ایجاد میکنه و در اصل این استراتژی هوشمندانه برای کار کردنه. اکر صحبتاشو با یه سوال خیلی ساده ادامه میده: موفقیت اصلا یعنی چی؟ تعریفش خیلی ساده است. بله، تعریفش خیلی جالبه، چون اصلا اون چیزی نیست که اکثر ما فکر میکنیم. اکر میگه موفقیت یعنی رسیدن به یک هدف یا نیت از پیش تعیین شده. همین و همین. یعنی اگه امروز صبح نیت کردی که بری خرید و این کارو کردی، تو امروز آدم موفقی بودی.
اگه تصمیم گرفتی 1 ساعت کتاب بخونی یا خوندی، موفق شدی. این تعریف به نظر خیلی ساده میاد، ولی وقتی بهش فکر میکنی خیلی قدرتمنده. چرا؟ چون ما رو از احساس دائمی به اندازه کافی خوب نبودن نجات میده. انگار ما همیشه یه خط پایان خیالی داریم که هر چی بهش نزدیک میشیم اونم دورتر میشه. ولی با این تعریف موفقیت تبدیل به یه اتفاق روزمره و قابل دسترس میشه. این تعریف موفقیت رو از یه مفهوم انتزاعی دور به یه کار عملی و روزانه تبدیل میکنه. برای همینم هست که یه تمرین خیلی مشخص پیشنهاد میده. همون تمرین نوشتن 3 موفقیت قبل از خواب. آره، میگه هر شب قبل از خواب 3 از موفقیت‌های اون روزتو بنویس. هر چقدرم که کوچیک باشن. نکته روانشناسی پشت این تمرین اینه که شما دارید مغزتون رو تمرین میدید که روی پیشرفت تمرکز کنه، نه روی کمبودا. و این به مرور زمان اعتماد به نفس رو میسازه. اما خب چطور نوشتن امروز خریدام رو انجام دادم میتونه من رو به یه میلیونر تبدیل کنه؟ یعنی انجام کاری که گفتی و انجام میدی. این یه مفهوم اخلاقی نیست، بیشتر یه ابزار عملیه که برای ساختن اعتماد به خودت ازش استفاده میکنی. تشبیهش فوق‌العاده است. میگه فرض کن میخوای کوه اورست رو فتح کنی. اگه به خودت قول بدی امروز نیم ساعت پیاده روی کنی ولی انجامش ندی، چطور میتونی به خودت اعتماد کنی که از پس چالش‌های فتح اورست بر بیای؟ پس در واقع مثل عضله سازیه. نمیتونی یه دفعه وزنه 100 کیلویی بزنی. باید با وزنه‌های کوچیک شروع کنی. یعنی وقتی به قول‌های کوچیکی که به خودت میدی عمل میکنی، داری این عضله اعتماد به خود رو قوی میکنی تا برای اهداف بزرگتر آماده بشی. و این ایده دقیقاً نقطه مقابل فرهنگ لذت آنیه که امروز تو همه جا میبینیم. فرهنگ مدرن به ما میگه نتیجه رو همین الان میخوام. ولی ایکر میگه موفقیت یک فراینده، یه پروسه است. شما باید همزمان هم قله کوه یعنی هدف نهایی رو در ذهن داشته باشی و هم تمام تمرکز تو روی قدم هایی که برمیداری. نمیتونی فقط به زیر پات نگاه کنی چون گم میشی و نمیتونی هم فقط به قله خیره بشی چون زمین میخوری. تو کتاب یه داستان هست که منو واقعا تحت تاثیر قرار داد. داستان پرستاری به نام جسی. یکی از قوی ترین مثال هاست. وقتی جسی 11 ساله بود با خانوادهش توی یه رستوران چینی بودن که پدر و مادرش سر پول یه دعوای خیلی شدید میکنن. پدرش عصبانی میشه، فریاد میزنه و ناگهان جلوی چشمای جسی دچار حمله قلبی میشه و توی آغوش دخترش جون میده. این حادثه وحشتناک یه معامله ساده ولی ویرانگر توی ذهن جسی ایجاد کرد. پول مساوی است با درد. و نتیجهش این بود که جسی در بزرگسالی به عنوان یک پرستار موفق هر پولی که به دست می آورد به سرعت از شرش خلاص می شد، یا خرجای بیمورد می کرد، یا به بقیه قرض می داد و پس نمی گرفت، چون ناخودآگاهش می خواست از اون درد فرار کنه. مغز ما برای بقا طراحی شده. کارش اینه که ما رو از درد دور کنه. مغز جسی یاد گرفته بود که پول مساوی با درد و از دست دادن عزیزاست. پس باید از شرش خلاص بشه. این داستان جسی واقعا تکان دهنده است. اینکه یه لحظه توی بچگی میتونه تمام مسیر مالی یک نفر رو تو بزرگسالی تأمین کنه. این منو به فکر فرو میبره که ذهن ما چطور برای محافظت از ما در واقع به ما آسیب میزنه. و این دقیقاً به نکته بعدی اشاره میکنه که وظیفه ذهن ما موفقیت یا خوشبختی نیست، بلکه فقط و فقط بقاست. کارش اینه که ما رو در منطقه امن خودمون نگه داره. و ابزار اصلی ذهن برای این کار پرسیدن سوالهایی مثل اینه که چی میشه اگه این کسب و کار جدید شکست بخوره؟ چی میشه اگه پولمو از دست بدم؟ چی میشه اگه مردم مسخرم کنن؟ ذهن ما یه ماشین تولید سناریوهای منفیه. این یه مکانیزم بقای باستانیه که در زمان انسان‌های اولیه خیلی مفید بوده، ولی امروز برای راه انداختن یک کسب و کار آنلاین بیشتر مانع ایجاد میکنه تا کمک. اینکه ذهن ما برای بقا طراحی شده نه خوشبختی، خیلی ناامید کننده است.
انگار یه دشمن درونی داریم که دائما جلوی ما رو میگیره و آدم رو به این فکر میندازه که چطور باید با همچین چیزی مبارزه کرد. اینجاست که ایکر میگه نباید باهاش مبارزه کرد. مبارزه کردن فقط اون رو قوی تر میکنه. مثل اینه که بخوای با یه بچه لجباز کشتی بگیری، فقط بیشتر جیغ و داد میکنه. در عوض اون یه رویکرد کاملا متفاوت رو پیشنهاد میده. میگه باید این صدا رو به رسمیت بشناسی، اما کنترل رو بهش ندی. تکنیکش هم خیلی ساده است. ایکر میگه این صدای منفی و نگران توی ذهن شما مثل یک مادر بیش از حد محافظه‌کاره که فقط میخواد شما آسیب نبینید. وقتی ذهن شما میگه اگه شکست بخوری چی؟ شما به جای اینکه باهاش بجنگی یا باورش کنی، فقط توی ذهنت بهش میگی متوجه نگرانیت هستم. ممنونم که اشتراک گذاشتی. و بعد بدون توجه به اون با این حال دست به اقدام میزنی. پس در واقع داری سر مغز خودت رو با مهربونی کلا میذاری. یه جورایی به اون بخش نگران مغزت میگی باشه عزیزم، صداتو شنیدم. و بعد میری کاری که میخواستی و انجام میدی. با این تکنیک شما بین خودتون و اون صدای مبتنی بر ترس یه فاصله ایجاد میکنی. بهش در واقع اجازه نمیدید که راننده اتوبوس زندگیتون باشه و کنترل زندگیتون رو به دست بگیره. حالا بریم سراغ تفاوت‌های مشخص‌تر. کتاب پر از پرونده‌های ثروته که طرز فکر ثروتمندا رو با فقرا مقایسه میکنه. یکی از جالب‌ترین‌هاش هم اینه که ثروتمندان افراد موفق و ثروتمند دیگر رو تحسین میکنن، در حالی که فقرا اغلب از اونا متنفرن. اصل کلیدی پشت این پرونده اینه شما چطور میتونید به چیزی تبدیل بشید که ازش متنفرید؟ غیر ممکنه. اگه شما در ناخودآگاهتون نسبت به آدم‌های ثروتمند حسادت، خشم یا تنفر داشته باشید، ذهنتون اجازه نمیده که شما هم یکی از اونا باشید. چون این با تصور شما از خودتون به عنوان یک آدم خوب در تضاده. برای همین کتاب به یه فلسفه قدیمی هاوایی اشاره میکنه که میگه برای اون چیزی که در طلبش هستی دعا کن. یعنی به جای حسادت تحسین کنیم. اگه خونه قشنگی دیدیم به جای اینکه بگیم معلوم نیست از کجا آورده، برای صاحبش آرزوی برکت کنیم. این کار چه تأثیری داره؟ 2 تأثیر مهم داره. اول اینکه شما به جای ارسال انرژی منفی، انرژی مثبت ارسال میکنید. دوم که مهمتره، شما به ناخودآگاه خودتون یه پیام واضح میدید. پیام اینه که من این رو دوست دارم. من از این مدل موفقیت خوشم میاد و برای منم امکان پذیره. با این کار به جای اینکه ثروت رو از خودتون دور کنید، اون رو به سمت خودتون جذب میکنید. داره ذهنتون رو برای پذیرش ثروت تمرین میدید. یه تفاوت کلیدی دیگه هم هست که خیلی عملیه. ثروتمندان روی ارزش خالص دارایی خودشون تمرکز میکنن، در حالی که فقرا و طبقه متوسط بیشتر روی درآمد شغلی تمرکز دارن. کتاب 4 عامل اصلی ارزش خالص دارایی رو معرفی میکنه. اول درآمد، دوم پس‌انداز، سوم بازده سرمایه گذاری و چهارم ساده سازی سبک زندگی که هزینه ها رو کم کنه. تمرکز صرف روی درآمد مثل اینه که بخوای یه اتوبوس رو فقط با یه چرخ برونی. پس یعنی ممکنه کسی درآمد خیلی بالایی داشته باشه ولی ارزش خالص داراییش تقریبا 0 باشه. قطعا ورزشکارا یا بازیگرای زیادی رو دیدیم که درآمدهای میلیون دلاری داشتن ولی در نهایت ورشکست شدن. چرا؟ چون تمام تمرکزشون روی چرخ اول یعنی درآمد بوده و به پس‌انداز، سرمایه گذاری و کنترل هزینه ها توجهی نداشتن. ثروتمندا بازی رو با هر 4 چرخ انجام میدن. اونا میدونن که مهم نیست چقدر پول در میاری، مهم اینه که چقدرشو نگه میداری و چقدر اون پول نگه داشته شده برات کار میکنه. یکی دیگه از کاربردی ترین پرونده ها تو کتاب اینه که ثروتمندا ترجیح میدن بر اساس نتایج پول بگیرن ولی فقرا ترجیح میدن بر اساس زمان پول بگیرن. یعنی ذهنیت فقیر و متوسط دنبال امنیت یه حقوق ثابت ماهیانه است. خب این که بد نیست، امنیتش هم بد نیست، اما این امنیت یه بهای سنگین داره. چون وقتی شما زمانتون رو میفروشید درآمدتون همیشه یه سقف داره. شما در روز فقط 24 ساعت زمان دارید. نمیتونید بیشتر از اون بفروشید.
تو کتاب یه مثال رو ازش میگه و اون اینه که 2 نفر هستن که نفر اول ساعتی $30 میگیره، 40 ساعت در هفته کار میکنه و $1200 درآمد داره. سقف درآمدش مشخصه، اما نفر دوم برای تکمیل یک پروژه مشخص یه قرارداد $5000 میبنده. اون پروژه رو توی 20 ساعت تموم میکنه، یعنی عملا ساعتی $250 درآمد. چرا؟ چون اون نتیجه رو فروخت، نه زمان. ثروتمندا همیشه دنبال راههایی برای جدا کردن درآمدشون از زمانشون هستن. اونا سیستم میسازن، کسب و کار راه میندازن، سرمایه گذاری میکنن، کارهایی که درآمدشون سقف نداشته باشه. و این همون چیزیه که به پرونده شماره 15 وصل میشه. پول برای ثروتمندان سخت کار میکنه، اما فقرا برای پول سخت کار میکنن. این دیگه اوج تغییر نگرشه، یعنی از کار کردن برای پول به جایی برسی که پول برات کار کنه. اکر میگه ثروتمندا هر $1 رو مثل یک سرباز کوچیک میبینن که میتونه بره بیرون و سربازای بیشتری، یعنی $ای بیشتری رو اسیر کنه و برگردونه. و این ارتش هی بزرگ و بزرگتر میشه و هدف نهایی اینه که این ارتش از سربازای $، اونقدر بزرگ بشه که درآمد غیر فعالی که تولید میکنه تمام هزینه‌های زندگی شما رو پوشش بده. اون لحظه است که دیگه شما از نظر مالی آزاد هستید. دیگه برای بقا کار نمیکنید، بلکه کار میکنید چون بهش علاقه دارید. این یعنی رسیدن به نقطه برنده شدن در بازی. و همه اینها ما رو به جمله کلیدی و پیام اصلی کتاب میرسونه. اینکه دنیای بیرون ما فقط و فقط آینه دنیای درون ماست، یا به قول خود اکر این دنیای درونی شماست که دنیای بیرونی شما رو خلق میکنه. پس اگه از نتایج مالی الانتون راضی نیستید، باید برید سراغ ریشه، باید برگردید به افکارتون. فرمول خیلی ساده است. افکار شما احساسات شما رو میسازن، احساسات شما منجر به اقدامات شما میشن و این اقدامات شما هستن که نتایجتون رو رقم میزنن. خب اگه بخوام یه جمع‌بندی از اساره این منابع داشته باشیم، میشه گفت اول موفقیت، یعنی رسیدن به اهداف مشخصی که خودمون تعیین کردیم. دوم، نتایج مالی ما آینه برنامه پولی درونی ماست که در کودکی شکل گرفته. و سوم، خبر خوب اینه که میتونیم با آگاهی و جایگزین کردن پرونده های ثروت این برنامه رو بازنویسی کنیم. باید یاد بگیریم چطور ذهن بقاجویی خودمون رو مدیریت کنیم، نه با جنگیدن بلکه با آگاهی. و در نهایت شاید هدف اول ما باید رسیدن به آزادی مالی باشه، نه لزوما ثروتمند شدن، چون یه هدف قابل دسترستر و انگیزه بخشتره. اکر تو مصاحبهش میگه دلیل شماره 1 که مردم به خواسته هاشون نمیرسن اینه که اصلا نمیدونن چی میخوان و ریشه این ندانستن در اغلب موارد یک کلمه است: ترس. ترس از شکست، ترس از موفقیت، ترس از قضاوت دیگران. پس سوال اصلی این نیست که چطور پولدار بشم، نه، سوال تأمل برانگیز اینه اگه ترس رو کنار بذارم، زندگی که واقعا میخوام خلق کنم چه شکلیه؟ این سوال شما رو از محدوده پول فراتر میبره و به سمت هدف و مقصود اصلی زندگی هدایت میکنه. این فقط یه نگاه کوتاه به ذهنیت ثروتمندان بود، اما قدرت واقعی کتاب تو عمق داستان‌ها، تمرین‌ها و مثال‌های واقعی اکره که فقط با خوندن کاملش حس می‌کنید. اگه این خلاصه براتون مفید بود، تصور کنید خود کتاب چطور میتونه زندگی مالیتون رو تحول بده. این کتاب به فارسی هم ترجمه شده و حتما نسخه کاملش رو تهیه کنید و اون تغییر بزرگ رو در زندگیتون تجربه کنید.